موقعشه که از اینا 1 2 3 4 بالا 2 3 اول. تو مرحله اول وارد قسمت ستینگ جنرال، وارد قسمت ریست نتورک میشیم و ریست نتورک کلیک میکنیم. بعد از اون باید رمزمون رو بزنیم تا شبکه‌مون ریست بشه. تو مرحله دوم باید پروفایل رو دانلود کنیم. من پروفایل توی کانال اینستاگرام تو قسمت هایلایت ها گذاشتم. توی کانال تلگرام هم میتونین جوین بشین و فایل رو دانلود کنیم. بعد از دانلود وارد فایل منیجرتون میشین، از حالت زیپ درش میاریم و بعد پروفایل نصب. تو مرحله نصب پروفایل وارد ستینگ میشیم، وارد جنرال میشیم و قسمت VPN پروفایل جدیدمون رو اینستال، رمز رو وارد میکنیم و اینستال. تو مرحله چهارم وارد ستینگ میشیم، وارد سلولار میشیم و تو قسمت دیتا آپشن شبکه‌مون رو روی 5G یا LTE میذاریم. این بستگی به ساعت شبانه روزم داره، معمولا 12 تا 8 LTE کار نمیکنه. گزینه VoLTE هم حتما فعالش کنید. مرحله پنجم یه بار گوشیمون رو خاموش روشن میکنیم. تو مرحله ششم باید شورتکات رو نصب کنیم. این دوباره لینکش رو توی اینستاگرام و تلگرام گذاشتم. بعد از نصب شورتکات رو اینستال میکنیم و گزینه اد تو هوم اسکرین رو میزنیم که هر موقع خواستیم استفاده کنیم راحت. موقعی که اضافه شد روی آنتن که کلیک کنیم یک بار خود شبکه رو ریست میکنه و ببینیم که آنتنتون برگشت و تمام. سوالی داشتین تو کامنت ها بپرسین. سابسکرایب و لایک هم یادتون نره.